مطالعاتی وجود داره که نشون میده دریافت مقادیر کافی ویتامین دی با کاهش خطر بروز دیابت ارتباط داره. من دکتر حمید سجاد هستم، متخصص بیماری‌های داخلی. تو این ویدیو میخوام در همین زمینه صحبت کنم. اگه علاقه‌مند هستین ادامه ویدیو رو ببینید. در گزارشی که در سال 2006 منتشر شد، 80,000 زن به مدت 20 سال پیگیری شده. متوجه شدن خطر بروز دیابت نوع 2 در زنانی که دریافت کلسیم بیش از 1200 میلی گرم و ویتامین دی بیش از 800 واحد داشتن که در واقع مقادیر حداقل مورد نیاز روزانه بدن هست. آمار دیابت 33% کم شد. نتایج مطالعه دیگه‌ای که در سال 2011 منتشر شد نشون داد افرادی که مقادیر بالای ویتامین دی دریافت میکنن خطر ابتلای نوع 2 در اونها 43% کم شد. همینطور مطالعه بعدی در سال 2013 نشون داد که سطوح بالاتر ویتامین دی در موش با کاهش شیوع نوع 2 ارتباط داره. رایج‌ترین عوارض بیماری دیابتی مشکلات قلبی عروقی و نتایج تحقیقات اهمیت کمبود ویتامین دی در شیوع بیماری‌های قلبی عروقی رو نشون میده و اینکه ویتامین دی یک عامل درمانی یا پیشگیری کننده در دیابت نوع 2 هست. سال 2017 در آمریکا نشستی برگزار شد که نتایج اون بیان کننده ارتباط بین کمبود ویتامین دی با افزایش سطح کلسترول LDL یا همون کلسترول بد در بدن بوده. افزایش سطح کلسترول LDL خطر بیماری‌های قلبی عروقی رو زیاد میکنه. بنابراین کمبود ویتامین دی میتونه بر عوارض ناشی از دیابت هم تاثیرگذار باشه. با وجود تمام فواید ویتامین دی، آیا استفاده بیش از حد این ویتامین میتونه تاثیر ناگواری بر سلامت انسان بذاره؟ ویتامین دی جزء اون دسته ویتامین‌های محلول در چربیه که قابلیت ذخیره شدن در بدن رو داره و مصرف بیش از حد مجاز اون میتونه باعث عوارضی از قبیل رسوب کلسیم در کلیه‌ها، ریه‌ها، قلب، گوش، دردهای استخوانی، از دست دادن اشتها و تهوع، افزایش حجم ادرار، یبوست، اختلالات کلیوی و حتی مسمومیت بشه. کمبود ویتامین دی با افزایش وزن و چاقی، فشار خون بالاتر، تریگلیسیرید بالا و مقاومت به انسولین که همگی از عوامل مستعد کننده فرد به بروز دیابت نوع 2 هستند ارتباط دارد. نکته حائز اهمیت اینه که دریافت مقادیر مطلوبی از ویتامین دی در پیشگیری یا کنترل دیابت تاثیر داره و مصرف بیش از حد اون همراه با عوارض جدیه. مصرف ویتامین دی از طریق مکمل نیازمند بررسی پزشکیه و باید تحت نظر پزشک یا متخصص تغذیه انجام بشه و باید از مصرف خودسرانه ویتامین دی پرهیز بشه. پیشنهاد میشه با توجه به شیوع بالای کمبود ویتامین دی در ایران، وضعیت بیماران دی در خون همه افراد به خصوص افرادی که در مرحله پیش دیابت قرار دارن مورد بررسی قرار بگیره. اما ویتامین دی چه ارتباطی میتونه با دیابت داشته باشه؟ در دیابت نوع 1 که ترشح انسولین در اون مختل میشه، سلول‌های بتای پانکراس توسط سیستم ایمنی بدن تخریب میشه و در دیابت نوع 2 سلول‌های بتا تلاش میکنن تا انسولین بیشتری تولید کنن و چون در تمام بافت‌های بدن مقاومت به انسولین وجود داره، این هورمون نمیتونه عملکرد لازم رو داشته باشه. از جمله مهمترین عواملی که باعث مقاومت به انسولین میشه اضافه وزن، نداشتن فعالیت فیزیکی، چربی شکمی زیاد و زمینه ژنتیکیه. مطالعات نشون دادن که ویتامین دی در سلول‌های بتای پانکراس بر تولید و ترشح انسولین اثر میذاره. ترشح انسولین وابسته به کلسیم و جذب کلسیم هم تحت تاثیر ویتامین دی قرار داره. نتایج برخی مطالعات حیوانی نشون داده که کمبود ویتامین دی منجر به کاهش تولید انسولین میشه و اینکه کمبود ویتامین دی باعث کاهش حساسیت بافت‌ها به انسولین و در نتیجه باعث بروز دیابت نوع 2 میشه. خب ببینیم نظر سایت معتبر آپ تو دیت نسبت به این موضوع چی است. این سایت معتقد دلایل متعددی وجود داره که نشون میده یه ارتباطی بین ویتامین دی و دیابت نوع 1 و 2 وجود داره. در مورد دیابت نوع 1 یه نظریه هست که میگه کمبود ویتامین دی باعث یه اشکالی در سیستم ایمنی میشه که مطابق اون تولید انسولین دچار اشکال میشه.
در مورد نوع 2 هم اشکال در تولید انسولین در سلولهای لوز و معده وجود داره و در جایی که باید انسولین اثر بکنه اختلال عملکرد وجود داره. طبق نظر این سایت در بعضی از مطالعات تونستن ارتباطی بین کمبود ویتامین دی و دیابت نوع 1 پیدا کنن. در یک تحقیقی که از جهت مقایسه بین 720 کودک مبتلا به دیابت نوع 1 با 2700 کودکی که دیابت نداشتن انجام شده، ارتباطی بین دیابت نوع 1 و کمبود ویتامین دی دیده شد. مطالعه دیگه گفته اگر در اوایل دوران کودکی به کودکان مکمل ویتامین دی داده بشه، ریسک دیابت نوع 1 30% کم میشه. ولی این مطالعات هنوز کاملا قانع کننده برای محققین نیست. در دیابت نوع 2 دیدن در کسانی که چاق هستند و دیابت دارن ویتامین دی کمتر از حد نرماله. در تمام مطالعاتی که در انسان انجام شده چاقی با کمبود ویتامین دی دیده شد. در مطالعه دیگه‌ای که روی 40,000 فرد چاق انجام شده متوجه کاهش ویتامین دی در اونها شده. ولی درصد چاقی در کسانی که ویتامین دی کم دارند به نسبت چاق‌هایی که کمبود دی دارند نیست و کمتره. در مطالعات دیگه‌ای در کسانی که دیابت نوع 2 دارند و افراد دیگه‌ای که جزئی از سندروم متابولیک هستند کمبود ویتامین دی دیده میشه. سندروم متابولیک به مجموعی از شرایطی گفته میشه که عبارتن از فشار خون بالا، سطوح افزایش یافته انسولین در خون، چربی انباشته اضافی در اطراف شکم و سطوح افزایش یافته چربی خون. مطالعه بسیار بزرگی که روی نتیجه تحقیق 20 تحقیق دیگه انجام شده نشون داده که یه ارتباط معکوسی بین کمبود ویتامین دی و افزایش ریسک ویتامین دی وجود داره. ولی اینکه تجویز ویتامین دی باعث کاهش قند خون بشه یا اینکه مقاومت به انسولین کمتر بکنه با توجه به اکثر مطالعاتی که دقیقاً برای منظور انجام شده هنوز قانع کننده نیست. ولی یک تحقیقی که روی جمعیت دیابتی آسیایی مقیم نیوزیلند انجام شده تونسته ثابت کنه تجویز ویتامین دی باعث کاهش سطح قند میشه. خلاصه اینکه به نظر میرسه یه ارتباطی بین کمبود ویتامین دی با وقوع و درمان دیابت وجود داره، ولی هنوز باعث قانع شدن محققان برای یک اقدام عملی نشد. اگه تا حالا عضو کانال من نبودین همین الان عضو شین و دکمه سابسکرایب رو کلیک کنید تا در جریان بروزترین و معتبرترین مطالب سلامت قرار بگیرین. لایک و کامنت هم فراموش نشه. اگه هر سوال پزشکی دارین خوشحال میشم در قسمت کامنت جوابتون رو بدم.